بعد از رحلت پیغمبر دلخوشی فاطمه همینه. گوشت به من باشه، گریه میکنی. میگن فاطمه هر وقت دلش تنگ میشد میومد کنار قبر پیغمبر، این زانوهای غمو در بغل میگرفت، صدا میزد بابا از زندگانیم گله دارد جوانیم، شرمنده جوانی از این زندگانیم. من امشب وقتی روزه مادر و نام مادر رو بردم، این مادرها گریه کردم. اما مادرها بیاید برای اون مادری گریه کنید که پهلوشو شکستم. اما من بمیرم برای عمه کوچولوی سادات رقیه 3 ساله، هر وقت بهانه